خانه سفرعلی نورعلیف در بین دو کشتزار مانده است و تا به راه کلان رسیدن تنها از یک پیراهه میان زمین‌های کشت استفاده می‌کند. این ساکن 41 ساله دهه مهنت‌آباد ناحیه فرخار در براه ماندنش حکومت محلی را گناهکار می‌داند که زمان تقسیم زمین راه خانه آنها را به اینابت نگرفتند. یکی ما را وقتی تقسیم کردن دادن مقصد که همون راه رو بود اما بود وقتی که مثال با ادام شید مثال بنشید بعد دویسته همین راه بین رفت. سفرعلی نورعلیف معیوب گروه دویم است. میگوید سال 2009 با قرار رئیس ناحیه زمین گرفته خانه بنیاد کرده است. تا سال 2015 راه ماشین رو داشت، اما وقتی مقامات زمین‌های باقی مانده را تقسیم می‌کنند راه خانه او را به اینابت نمی‌گیرند. کمیته زمین و رئیس سود و با پروکرور همین جورا مقصد که گشتیم یکم چاره ندیدن. صدیقه فرزند سفرعلی در صف 4 میخواند. میگوید زمستان هنگامی به مکتب رفتن در آبلای تر می شود. این راه نداریم و درون زمینو میریم همون تر می شود تری بخونه ما میریم نسکیم نمیجفیم میریم قاق شوم. نورعلیو میگوید که به دادستان و حکومت ناحیه چند مرتبه مراجعت کرده است اما کسی به دادشان نرسیده است. در پاسخ دادستان ناحیه فرخار نیز از سال 2014 گفته شده است که بنابر برطرف نمودن مانعگی و کشادن راه منزل استقامتیتان به سود مراجعت کنید. در مقامات ناحیه فرخار گفتند که از قضیه این خانواده آگاه نیستند و در صورت مراجعت به دادشان خواهند رسید. سفرعلی نورعلیف میگوید که باور ندارند که مقامات به نزدیکی برایشان راه گشایند چون چند مرتبه مراجعت کرده است پاسخی مثبت برایشان نداده اند.